سلام دوستان، عرض ادب داریم خدمت دوستان کانال دازر ترنینگ. دازر علی هستم خدمت دوستان. پرسش و پاسخ از هر رابطه از 0 تا 100 دازینگ خدمت دوستان گلم هست. منتظر سوالات هستیم دوستان عزیزم، در خدمتتونیم. متریال برنج گفتیم که متریال باید کیفیت بالایی داشته باشه دوستان من. متریال باید یعنی تمام درجه خلوصش رعایت شده باشه تا به شما بیشترین امکان بهره برداری از خدمت دوستان عرض کنم این سیستم رو داشته باشید. بله دوستان، سوالات یکی یکی سعی میکنیم جواب بدیم و سوالی هم رد شد دوباره در خدمت دوستان هستیم. شهرام جان ارادت داریم حضورتون. علی جان همچنین قربان شما گردم و سوسان ایس همچنین اولین نفری بودید تو لایو ما امروز. در خدمت دوستان هستیم، یکی یکی تونو ارادت داریم خدمتت. شهرام جان هر دستوری بود در خدمت هستیم دوستان. از هر سوالی از 0 تا 100 دازینگ دارید ما اینجا هستیم که خدمت گذاری کنیم و سوالات ها به بهترین نحو خدمتتون عرض. خب استاد چرا تا الان تو عمق زیاد کاوش نداشتید؟ دوست عزیزم تو عمق نیاز به ابزار و ادوات داره، نیاز به نیرو داره. ما باید بحث آموزشی هستش وگرنه عمق که هیچی. ما تو 10 متر عمق میتونیم بهترین کاوش ها رو بذاریم، بهترین آموزش ها رو هم بذاریم، ولی خب بعضی موقع وقت جواب نمیده. حالا میخوایم تو 2 متر کاوش کنیم مجبوریم حتما این کار رو میکنیم، نه اینکه نشه. 100% یک کاری تو 2 متری هم ارائه میدیم خدمت دوستان که قدرت دازینگ رو بهتر بدونن. ما تا 8-9 متر به هر چی که شما بگید دست پیدا کردیم دوستان. حالا بحث عمق زنی و عمق بالا هم حتما در یک پارت فوق حرفه‌ای بهتون ارائه میدیم که در عمق مثلا 2 متر اینجا حالا اگه شد در یک پارت میگنجونیمش، نشد 2 پارت که انشالله بتونیم دقیق برای شما بگیم. چرا 2 تا تاریخ سیم میذارید دوست عزیز من؟ تاریخ سیم که نمیدونم متوجه الان تاریخ ساختشین؟ لایوتون قطع شد؟ نه بس متریالی که متریال قدیم باشه، بس مال زمانی که چین کشور نبود که حالا ماشین صادر کنه قیافش مثل لامبورگینی باشه. من بس ما اینه که متریال فقط چینی نباشه دوست من. شهرام جان استاد هنوز رو مقام دوچاران میزن چرخشا ولی جهت را پیدا نکردم. دوست عزیزم دقت کن آقا شهرام، ببین واکنش آنتنا خیلی مهمه، بعد اقدام بفرما دوست عزیزم. یه چند نوع قفل سینه و راه تقفل سینه هستی از فکر چیه؟ دوست عزیزم ابتدای محمد عزیز، محمد جرجانی عزیز، محمد جان ببین ابتدای کار همون قفل همگرایی شدید اول که 4 جهت رو میده یا 2 جهت یا 1 جهت، حالا بستگی به راهی که به شما میده، اون بیشترین تاثیر رو قفل سینه داره. وقتی شما شدیدترین قفل دارید که میگیرید مطمئن شدیدترین قفل سینه رو هم دارید.
دوست عزیزم میسم در حفاری بوی علف تلخ بعد از خاک کوبیده نشانه چیز؟ بالاخره زمان باستان بوده، از هر تکنیکی استفاده میکردن، ولی دوست عزیزم بالاخره اکسیدها هستن، گازها هستن، ولی خب به ندرت پیش میاد اینا. حالا بعضی موقع تجمع حالا بعضی از اکسیدها اون پایین بوهای بد ایجاد میکنه. جواد سلام استاد عزیز، بدون خوراک جایی رد زدم حفظه، ولی با خوراک طلا اصلا چرا با خوراک نگرفتم بدون جا رد زدم حفظه. خب دوست عزیز باید مکان جایی باشه که ما بتونیم بزنیم که جنس داشته باشه. مسعود کرمی دور من یکی از دستایی که لبه‌داشت را به خاطر قرارگیری خوراک یه مقدار رو به داخل تراشتم، مشکلی نداره، حالت مؤدب تراش. نه دوست عزیز اشکال نداره، فقط سعی کنید جایی که آنتنای 90 درجه قرار میگیره اونجا آسیب نخوره و خیلی حواستون جمع باشه. استاد جان کتاب که آماده میشه؟ عزیزم علی جان در خدمتیم، در حال چیز هستیم، کاراشو داریم آماده میکنیم. در خدمت آقا شهرام هستیم؟ بله حتما. طول آنتن ها محمد جان، ببین آقا محمد، طول آنتن از 70 سانت بره بالاتر خراب میشه سیستم، وزن آنتن روی نوک آنتن فشار می، حالت آلاکلنگی میشه. دوست عزیزم علی دو، این سالا مطمئنی؟ اینجا باید بپرسی یا بیکاری؟ بخواهم بیکشیف داری دوست من تو. سلام ارادت داریم. استاد زیرخاکی تومهای بالای اسم مربوط به کدام دو پادشاه و کدام از ایران زیرخاکی بالای با عمق بالا دفن شدن؟ عمق بالا در همه مراحل تاریخ باستان بوده، ولی بعضی از مناطق به دلیل ریزش هستش. الان شما منطقه هست مال ایلام 4000 سال پیش، 3500 سال، 3200 سال پیش، میبینید نیم متریه یا توی متریه، بستگی داره. در هر دوره تدفینا متفاوت بودن. منصور جان درود میفرستم، انشالله میشه سرفراز. خیلی متشکرم آقا منصور عزیز. علی جان استاد عمق کاوش دازین چقدر هست، در چه حجمی؟ اصلا عمق برای دازین معنی نداره دوست عزیزم، عمق اصلا معنی نداره، در 100 متری یا 2 متری فرق نداره. چه ساعتی از شب و روز واسه دازین مناسب هستش؟ آری جان ارجان شرمنده هم نخوندم. چه ساعتی از شب؟ بهترین ساعتی که هوا متعادل باشه، هوا خوب باشه، یعنی اوکی باشه. فقط حین رعد و برق تحت هیچ شرایطی دست به آنتن نشید. استاد شاید گیرایی متریال تفاوت داشته باشه، بهتر نیست یک تاریخ باشن؟ نه دوست عزیزم، اصلا متریال ببین فکر کن BMW یه محصولی یه ماه پیش تولید کنه یا یه سال پیش، خب دیگه کیفیتشون یکیه. خب یکی از سالا رد شد که شرمنده، حتما بعد جواب میدم. گودلیساو لذا تمنا میکنم تکنیک که مشدست رو فهم تکنیک تر از متوجه دوستم نشدم. تکنیک مچ دست یه بار دیگه بهتر بنویسید. افسانه یا حتما سالتون رو جواب میدم. سلام، اگه شما میگی ماچی و ما از کنم که انداز بینی با این حال من دوست به شما ایمان دارم. نه ما که در خدمت همه دوستان هستیم، هیچ که ما اصلا کنترل اعصابمون و چیز حد آستانه تحملمون اینقدر بالا هستش که هر مسئله یا درک را حذف کنیم و هیچی ناراحت چی هم نمیشه. سلام، من یک سنگ زدم مثبت بود از چند جد، وقتی شکستم چیزی روی چند سنگ دیدن امتحان واکنش مثبت، دلیل چیست؟ ممنون. علی سفری. جناب علی سفری، من بحثای تو پارتای گذشته گفتم درجه 1 درجه 2 درجه 3 و درجه 4 داریم عزیزم. باید بدونی درجه 1 کجاست که اقدام به
برداشت یا حفاری یا اون برداری کنی. رضا جان متشکرم. عدنان جان بسیار ارادت داریم. آقای رحمان دوست در خوبک دادن به دستگاه آبدوهای در روی یک سنچین را کامل توضیح 100%. ببین دوست عزیزم در مناطق سنچین حتما توضیح میدم 100% تو ذهنم هست. زهرا دازینگ چیه؟ دازینگ یک سیستمی هستش که آبهای زیرزمینی، گنجها و معادن گران قیمت طلا و معادن گران قیمت کشف میکنن باش. سوسانا لطفا میشه تا نشون بدید تا ببینید چطور باید سوان زده بشن. اصلا میشه به آنتنا. بله آنتنا را اون 5 سانت آخری که وارد پایه میشه. درود بر شما از شما رمضان جان. 5 سانتی که وارد پایه میشه با سنباده 0 بزنید، یعنی با سنباده 0 بزنید که آسیبی به یعنی خود بافت نشه، ملایم یه لایه برداری کوچیکی انجام بشه. حتما جا سالتون متریال خوب نباشه خیلی تا اگر فوق فهم باشه تو کاری 100% خطا میده. درود بر ارسا جان. متریال بله متریال اگر خوب نباشه که هیچی. زمین نمدار افسانه افسانه خانم استاد زمین. بله زمین نمدار 100% تاثیرش هم بسیار مثبت برای دازینگ، به عنوان رسانه‌ای بهتر عمل میکنه. نه علیه استاد روی سنجر چند جبهش استاد دستان نفسان چیه پیشنهاد میدیم؟ ممنون از لطفتون. مستر جناب مهندس من نمیتونم راجع به مارک خاصی صحبت کنم. ما کل سیستم کاریمون اشل کاریمون کلا دازینگ هستش و با دازینگ هم نقطه زنی میکنیم هم ردیابی. نه جزرومت هیچ تأثیری نداره دوست عزیزم. ردیاب باید خالی باشه. دستاش آیا محمد فران آقای کسر داره. ردیاب باید خالص باشه. حالا این خالی بودن متوجه نشدم دوست عزیزم چی گفتیم. استاد روی یک قبل بدونهای آیا قدس نه هم داره؟ به هیچ عنوان. ابعاد به شما میده. قبر وقتی 1 گرم توش باشه بله قفل دارید. استاد داخلتون کار با دازین چطور و چگونه هستش؟ هیچ فرقی نداره چه بیرون باشی چه داخل تونل باشی همش یکیه. دورای تماسی یکی از سالا رد شد انشالله سری بعد جواب میدیم. دور بعد دست ما چند تا سوال داشته باشه اشکال اگر دسته که دست ما چند تا نه هیچ اشکالی نداره داداش. این آفره پر خالی چون بفهمید 4 ماه خالی یا پر خاکه. ببین دوست عزیز دازینگ ابعاد به شما میده. پر بودن یا خالی بودن براش معنی نداره. لوکیشن به شما میده. حالا چه 10 تن خاک توش باشه چه پلم باشه. استاد میشه یه توضیح در مورد قفل کاذب و صحیح؟ 100% قفل کاذب و قفل صحیح شما باید چند ثانیه به قفل اصلیتون اجازه بدین به خود آنتنا تا چند ثانیه بین 5 تا 10 ثانیه بیشتر که باعث عذاب میشه ولی بین 5 تا 10 ثانیه بگیرید نقطه فیک از نقطه اصلی رد میکنه. قفل کاذبم اون سرعتی یا نداره دوست عزیزم. قفلی که با سرعت هستش عالیه. سلام اگه از 2 کیلومتر رو اطلاع جایی را بگیریم ممکنه درجه 2 و 3 باشه؟ نه دوست عزیزم تحت هیچ عنوان. برای تراز کردن مچهای دست دوست عزیزم فقط تمرکز و چیز باید هر روز تمرین کنی. یعنی ذهنت باید بالانس باشه که 2 تا دست آوردی بالا خود ذهنت دیگه اصلا مچ باید میگی اوکیه. تا زمانی که شما وقتی ارتین بلافاصله میان بالا زیر 5 ثانیه زیر 3 ثانیه نتونید ارت کنید باید حالا تمرین کنید دوست من که حالت ترازتون وایسته. بعد از ارت زمین که بعد از سنسی که از زمین میایید بالا باید زیر 3-4 ثانیه شما بتونید دقیق هدف رو بزنید. اگر بیشتر شد 10 ثانیه 15 ثانیه شما کار دارید. استاد تراز دست ها چیه؟ یعنی دست ها را زیر نمیگی یا منظور صاف نگه دوست عزیز صاف نگه داشتن 2 دسته به صورت تراز نگه داشتن 2 تا دست بهش میگن تراز گرفتن. هر 2 تا دست حالا چسبیده باشه به بدن بهتره. هم آرنج هم بخشی از بازو و آرنج خیلی عالی هستش.
استان دازه یه جایی را میگیری بعد مجدد رد میکنی. علت چیه؟ لوکیشن مثبت یا منفی؟ این حتما منفی هستش، چون ما رد نداریم. وقتی یه جایی را بگیره باید بگیره، حتی اگر ضعیف هم بگیره دیگه قفل کنه. این خطای محاسباتی هستش دوست عزیزم. بهبود. درود استاد. بدون خدا یعنی 100% حفره میگیریم. 100% دوست عزیزم 100% مکانهای ساختارهای زیرزمینی ها میگیره، حالا یا طبیعی ساخت طبیعی یا ساخت دست بشر. استاد واکنش آنتن روی حلقه طلایی خودمون چند متر بزنین قوی تر یا 1 گرم اون حلقه بسته ای داره؟ دوست عزیزم فراد جان، هرچی طلا یعنی بندازی جلو، چون طلای جدیده و در زیر نیست که امواج تولید کنه، واکنش یکی، حالا 2 گرم بندازی یا 10 کیلو. تنها تکنیکی که برای تراز کردن مچ ها هستش همینه که بازوها چسبیده به بدن، قسمتی از آرنج هم به بدن چسبیده بشه تا شما بهتر بتونید، چون اگر دستاتون باز کنید سخت میشه کار براتون. ردیاب 7 جوش کار میکنه کاوه جان؟ 7 جوش ملغمه ای از فلزات مختلفه. نه دوست عزیزم. محمد جان انشالله شمال اومدیم حتما خدمت هستیم. فعلا که درگیریم به شدت سرمون شلوغ هستش، چیکار کنیم؟ استاد من متریال چینی دستم و خیلی خطا داشت، اما از روزی که آلمانی تهیه کردن خیلی عالی. ممنون از راهنمایی رمضان جان. ما در خدمتت هستیم که خودتون به این نتیجه مهم رسیدید. علی جان، علی سپهوند، عکس رو تلگرام بفرست دوست من، در تلگرام با ما باشید. 0933 0911 399 هم شمارمون هم تلگراممونه، خط تلگرام. در قدم نخست استاد 1 نقطه استاد 2 تا خوراک هم زیر زبان داخل دست مشکل داره؟ نه فقط در یک دست و زیر زبان تونه. استاد کفشو برای اقدام داده چنون کفشه که کفش نازک باشه، یعنی اتصال شما رو کامل قطع نکنه. نه اصلا به شما من جیوه رو سفارش نمیدم. فرانی در گرما فدات بشم آقای فرانی، لطف شما زیاد، محبت دارید دوست عزیزم، در خدمتتون هستید. استاد میلاد جان، یعنی موقعی برای اولین بار بخوام برن شروع بکنم در زمان باید پا برهنه باشم؟ نه عزیزم، شما وقتی رد تا زدی با کفش یه جای بد نشون داد، نقطه رو پیدا کردی، 2 متری 3 متری 5 متری نقطه اونجا بزن، ولی یک بارم که شده پا برهنه اطراف رو بزن که بهتر به لوکیشن بده، هم تو ردیابی هم تو نقطه زنی. همیشه نه، بعضی مواقع. اصلا من 7 جای گرفتم به قله بود قبلا، ولی کفش واکنش آنتن شدید، احتمال داره چیزی نباشه توش. بله فراد جان، اگر ضعیفه بازم جلوتر برو، بازم چیز کن، اوکی میشه. یا اوکی دونه بزن روی من گفتن تا من. دوست عزیزم دیگه به تمرین خطایی وقتی متریال رسن عالی باشه، خطای انواع شک خطا دازای پس دقیق هر چیز اول به فهم متریال بده. درود بر ارسا جان عزیز. بله با بیرون تمرین کردن بسیار مفید هستش. درود بر استاد گرانقدر وحید جان، نفر در جان شما کجاست سالن تنداز ارادت وحید صاحب. وحید جان خیلی ارادت داریم خدمتت، شما هم نفر اولی دیگه، شما هم از ما جلوترید. استاد چرا دست‌ها باز میکنن لوکیشن رد میکنن ولی جفت میکنن مثبت نشون میده؟ این خطای محاسباتی هستش دوست من. خطای محاسباتی باعث میشه که این اتفاقا بیفته. چشم از این وقت سعی میکنی که تو فیلم ها دقیقا آنتنا دیده بشه. درود بر شما، تشکر، سپاس از لطف شما، مرسی. دست کاملا باز شد ولی چند تکان میخوره، این واکنش یعنی چه؟ دایم دست راست کاملا باز شد ولی چند تکان، ولی چپ تکان میخوره. دوست من گفتم اگه اینو حرفه‌ای بزنی یعنی شما با یک سری از سفالهای بدون فلز در زیر مواجه هستید. محمد جان همین دازوی بهترین دستگاه هستش، هم برای همه مبتدی بودن حرفه‌ای شدن دوست من. هزینه هم نداره عزیزم. میخواید 1 میلیارد 500 میلیارد
هزینه کنید 2 میلیارد 300 دیگه کف 500 400 میلیون، ولی به نظرم کار نکنیم بهتره. استاد در اون لایه دفینه توضیح بدید. آخه بعضی کارها مثلا در شما لایه بندی داره. بله لایه بندی در بعضی از مناطق وجود داره ولی در بعضی از مناطق اصلا وجود نداره. متوجه هستی دوستان؟ فقط شما به قدرت دازی اعتماد کن. چشم، من در مورد لایه های دفینه هم توضیح میدم. لایه هایی داریم 20 سان به 20 سان عوض میشه، 15 سان به 15 سان، بستگی به اون چیزی داره که حتی لایه زغال میریختن برای آب بندی کردن که نشه آسیب نبینن اشیا در زیر و فرسوده بشن یا زنگ زدگی و دچار سولفاته بشن. من یه بار پرواز فلان سلام استاد، من 2 بار رد زدم مربع را یه، ولی هر 2 بار سنگ رسوبی بوده. دوست عزیزم واکنش آنتنات در نظر بگیر که درگیر چنین مسائل و مشکلاتی نشی عزیزم. خدمت دوستان عزیزم عرض کنم یا فقط میلا هستن؟ استاد پایا در واکس جاسوس جان یا فقط میلا هستن؟ متوجه نشدم. نه استاد شاید که با دازو باخرای جا رو میگیری سلیس نش فایده داره یا نه؟ آقای جناب فرانی، اصلا سلیس و همه چیزی که ذهن دوستان رو مشغول میکنه در اون حدی نیست که بخواد جای یک طلای واقعی یا یک نقره واقعی یا یک هفجوش یا یک مفرق واقعی سالم رو بگیره. ام جی، درود بر محمد عزیزم، مسعود عزیزم. ام جی استاد یه نقره گرفتن فقط با خوراک طلا میره یا نقره یا مفرق هیچ یاکوش نداره؟ خب بسیار عالی. اگه با طلا میگیره شما دقت کنید ببینید قدرت واکنش چقدره، بعد استارت بزنید. استاد در یک محیط دست راست کاملا با بدید چپ تکان. این همونی که گفتم نشانه ای از وجود کوزه ها و سفالای بدون اشعه فلزی در زیر هست. حمید رضا جان تماس بگیرید و پیام بدید. تلگرام بسیار شلوغ هستش، تماس بگیرید و SMS بدید. رضا دقان عزیز، اصلا اگه یه جای آنتن جهت بده یکی ثابت بمونه یعنی چی؟ من چند سال بازار کار جوابم، ولی یه سال بعدم چرا یک آنتن ثابت یکی جهت میده؟ دوست عزیزم در چنین مواقعی اصلا قید اون منطقه رو بزن. فلز به در بخوری اونجا نیست عزیزم. فرشاد جان متوجه اصلا اگه صفار را میزنه اصلا ما میگیم بس کنش آنتناست که به شما میگه چی هست. وقتی آنتن دست چپ وایسه آنتن دست راست برگرده، بله وجود غیر فلزی هستش اون ساختار زیر. فرق خوراک طلای جدید و قدیم زیاد فرقی نداره دوست عزیزم، همشون باید میشه با همشون کار کرد. هایده استاد نقمه مجزمات شما تلفن صرفشون بسته شده، ممنون. باشه حتما برطرف میکنیم، پیام میدم رو خطون. 100% این تکنیک میلیارد دلاری که حتما باید تو محیط بیرون باشه که ببینید. بله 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 محمد عزیز در خدمتتون هستیم. پایه ها دوست عزیزم MM20 پایه ها باید در دست باشه که اتصال بدن، گرمای بدن به اینا بچسبه و این با یون بدنت مچ باشه با بدنت دوست عزیزم. جناب فیروز کریمی دو نقطه تا متر دوست عزیزم عرض کردم خدمتت، بازم میگم خدمتتون، خواهش میکنم نقاط درجه بندی 1 2 3 4 کنید که چیز نشه براتون، مشکل ساز نشه، الکی هم دست به حفاری نزنید. فرانی اراده داریم خدمتتون دوست عزیز. همین جان همچنین
فقط گفتم پایه باید مستقیم اتصال به دست باشه. آرش خدمت تکی واقعا. درود بر حمیدرضا جان. پرواز استاد قیچی دارم رو طلا، فقط هم با طلا میگیره ولی چیزی ندیدم تو افاری. دوست عزیزم قیچی زیاد داریم، خیلی هم داریم، ولی خواهش میکنم قدرت واکنش رو در نظر بگیریم. رمضان جان اینا دیگه باید 1.25 تا اینطوری حساب کنی وقتی بافت اینطوریه. پوریا جان در خدمتیم. بله کنش و واکنش و بله. ام جی استاد فاصله بین ضربه در و ضربه در چقدر خطا داره؟ خب شما حین افاری اینا باید دوست عزیزم خطا بین ضربه در اول و ضربه در دوم، حالا بین 4 تا ضربه در شما از هر طرف 30 سانت اضافه به حریمتون کنین، به حریم کار. جناب ترکاشوند خیلی ارادت داریم خدمت دوست عزیزم آقای جناب آقای ترکاشوند دیاکو جان، ما خیلی ارادت داریم، هرچی بگیم کمه. پوریا جان این مبحث دازینگ دستگاه جهت کشف معادن، گنج ها و آبهای معدنی، آبهای زیرزمینی. استاد اتصال اصلا دازینگ دستگاهی برای پیدا کردن معدن و رگه های آب و بعدشونه. شما هر جرمی نیست. چه جرمی؟ این یک علمی در اختیار مردم گذاشتن. بله با ما تماس بگیرید. برای دوست عزیزم پیامتون رد شد، حتما تماس بگیر با من. علی اسمت رفت متاسفانه. تلگرام بفرستید عکس‌ها را. حتما تماس بگیرید دوست عزیزم. 0933 0911 399 دازور علی خدمتتون هستیم. تنها خط منه، در خدمتتونم، تماس بگیرید. از آبای نزول مرتضا جان، مگه نزول هم میگیرن مردم؟ نزول چیه؟ مگه اینجا کلاس نزول خوریه؟ دوست من اشتباه گرفت. فکر کنم با بانک‌ها اینجا رو اشتباه گرفت. درس اخلاق میدی آقا مرتضا؟ اینجا بحث فیزیک و علم ریاضیه. این خزعبلات رو بذار کنار. 4 تا سیم دوستان، از 4 تا سیمی که روی هدف قرار گذاشته میشه بیشترین حجم آورده رو به شما نشون میده، بیشترین حجم انرژی های خروجی از اجناس ها. حالت پروانه روی حفره صدق میکنه تقریبا. من اینکه شدید نه با حفره پروانه‌ای که ضربه در باشه، نه، یک توالت حفره میاد و ابعاد به شما با خیلی آهسته میاد، شما متوجه میشید که جنسی ندارید. جناب مهندس حتما زنگ بزنید، ما سرمون شلوغه، در مورد آنتنا سوال پرسیدید، فردا زنگ بزنید، ما در خدمتتون هستیم. ارتفاع کف تا سقف سازه رو چطور اندازه میگیرید؟ آنتن دست چپ وقتی رو هدف باشه، آنتن دست راست بالا کف سازه رو میزنه، اصلا ربطی به سقف سازه نداره. استاد مربوط کردن خاک زمان یک قفل شدید داد برای تعیینات دقیق مناسب متاسفانه رد میشن. سوالات زیاده، شرمندم، بازم جواب میدم. حالا بعضی هم بدون دسته کار میکنن. بله
MK 1364 سرعت ها را خواهش میکنم بازم با دقت بررسی کن. 5 سانت دوست عزیزم در پایه فرو میره، 1 سانت 2 سانت هم میتونه بالا باشه. بله حتما جلال جان 100% اسامه اشتباه دازور شامل چشم اشتباه دازور دوست عزیزم شامل اشتباهات تکنیکایی که خودش غالب میکنه بر دازور، حالا یا به فشار چشماش دستاش ذهنش اینا تاثیر میذاره دیگه. بله روی سینه قیچی داره شهرام جان. جناب سفری دست شما در نکنه، دست در نکنه از لطف شما، ممنون، سپاس از لطفتون. جنس 4 تا سیم ارت از برنج ممنون. نه محمد جان نه هیچ اشکال نداره، چون سیمای ارت دیگه از سیماییه که رد میزنن و نقطه میزنن. پویا جان در خدمتیم. عبدالله جان استاد من قبلی از قبای قوچی هستن، سنگ سفید هستن، گرفتم با سکه مسیحان را هم قفل سند آموزانی خیلی مشکل دارم. سند محکمه قبل نه مشکلی نیست، برق رد بشه هر چیزی رد بشه زیاد مشکلی نداره. در خدمت دوست عزیزیم باشه میچرخیم، مجبوریم چیکار میچرخیم که شما بهتر ببینیم، ما دیگه چیکار، سوالات زیاد مجبوریم بیشتر زوم کنیم رو سوالات. مجاد جان ارادت داریم. الهی متشکرم. شاغولم اگه کسی قدرت داشته باشه خوبه، فقط قدرت اجرا. استاد چطور میشه متراژ اون رو در درست گرفت؟ همین که گفتم، فقط اون دوتایی که طول عرض رو جمع میکنی یکم سخته با چیز، ولی آنتنی که پشت سر برگرده خلاف اقرباییسات اون با کمترین میزان خطا به شما میده، ولی طول عرض رو حساب کنی تقسیم بر 2 کنی با نیم متر حداقل اختلاف اوکی کنی. چشم گاد افسانه استاد خیلی بود. درود بر شما، مرسی. حتما ما اصفهان تهران تو کارامون هست که باید بیان، در خدمت دوستان هستیم. 1980 استاد پیجتون درباره چیه؟ در مورد آموزش دوزینگ، کشف گنج ها، اشیاء باستان و رگه آبهای زیر و معادن گران قیمت. ما متاسفانه ترکی بلد نیستیم. درود بر شما حمید جان، مرسی. استاد با دادن شما پیدا کردن که خیلی هیجان انگیز بود. شما نقره پیدا کردید، ما هم خوشحال شدیم که دوستان اینجا میان و داشته هاشون رو با ما به اشتراک میذارن. خیلی خوشحالیم که همه تون موفق، همین که یکی یکی دوتا در داری موفق میشین، برای من انرژی مثبت زیادی به همراه میاد. فرشاد جان استاد ممکن در آزانی آنتن دست از موافجت عقرب به چرخون؟ نه عزیزم اون خطا میده، فقط عکس خلاف عقربه یه ساعت دوست عزیزم. نه هیچ تأثیری نداره استاد. این در آزانی آنتن دست از موافجت استاد طول سیما در محاسبه هم تأثیر نخیر. استاد تکس سکه برنج دوره ساسانی چقدر قیمت داره؟ اگه سکه تک باشه خب جز ما سکه داریم فراوان، کمیاب، نایاب، میره تو دسته نایاب و قیمت بالایی میخوره. سکه های فراوان، کمیاب، نایاب. 1984 سورن مثلا طول سیم 50 سانت باشه یا 70 سانت با سیم یا 30 سانت؟ نه دوست عزیزم بین 60 تا 68 سانتی متر باشه. ما در خدمت دوست بلوچمون هستیم، خیلی ارادت داریم. MK 1364 دوست داریم، افتخار میکنیم به دوستان بلوچمون. احمدی عزیز فدات بشم، ارادت داریم، همزبان.
ما اهل یک قبیله ایم. درسته؟ بله. ام جی استاد مثلا ما یک محیط 2x2 را گرفتیم، توی دو ناحیه از این سازه به قفل تک دستنش گرفتن همون نقطه. اگر تو دو نقطه قفل بوده یعنی اشیا در دو قسمت قرار دارن، بین اشیا فاصله هست. پرویز پناهی استاد با این شماره تماس بگیرید 0913 933 11 0933 0911 392 شمارمونه. پرویز جان در خدمتون هستیم، تماس بگیرید با این شماره. درود بر شما آزاد عزیز. لردگان گیم استاد دم دیگه شما سایه چند ظرف مفرقی پیدا کردیم، خیلی درود بر شما، سپاس از شما که موفق شدید. من این برنج برای 7 سال پیش تو تهران فکر کنم نباشه بدون خواهی میگیره. فرانی عزیز درود بر شما، دمت گرم. امکا 5 کیلو طلا پیدا کردم ولی شمش کوچک هستن، مبارکتون باشه. 5 کیلو که چیز نیست، 50 کیلو انشالله پیدا کنید دوست من. دوست عزیزم ورونا سال من یه سال اگر فلز باستانی زیر دستت باشه آنتن بالا بگیری چرخش آنتن اول یا راست میشه موافق بساعت. منظورتون عمقگیری است یا نقطه زنی؟ خب اگر زیرش باشه آنتن رو بخلاف عقربه ساعت میچرخه برای عمقگیری. درود بر شما، قول بهتون دادیم میفرستیم براتون. درود بر جناب ترکاشوند عزیز. ما دیگه چیکار کنیم، دوستمون آقای ترکاشوند فرمودن همه را. استاد من روش پیدا کردم، ارتفاع کف تا 100 سالم پیدا میکنم، ارتفاع بسیار عالی. تشکر. بله سلام دلاور بختیاری، ما هم نوکر پادشاه بختیاری ها هستیم آزاد عزیز. تشکر از دوستان گلمون. دوستان خدمت عزیزان عرض کنم نه استاد طلا را میتونم با چسب نواری به بدن پای بشم، به هیچ عنوان تحت هیچ شرایطی چیزی به پای و به بدنه با چسب نچسبونی که اوضاع خراب میشه دوست من، یعنی هیچی. استاد من خیلی این کار میکنم تونستم یه دفعه شاپسنگ پیدا کنم. باعث افتخار ماست که ما این علم رو در اختیار دوستان قرار میدیم و دوستان هم این همه راحت جنس در میارن. خیلی خوشحال شدم. سعید بادر بگی نازنین جان خیلی خوشحال شدم که هم شاپسنگ پیدا کردی هم ظرف سفالی. استاد سید خسرو چند قیمت سکه های ساسانی خدمتتون عرض میکنه، حالا از هر پادشاهی و از هر حکومت های قبل و بعدش. درود بر ارسا جان عزیز که تمام نکات ها یه جا گفتن. ام جی استاد امکان داره اشیاء ما از سازهای ما بیرون کشف بشه؟ استاد امکان داره اشیای ما از سازه بله احتمال هست سازه اینجا باشه اشیاء بیرون، بله خیلی راحت این اتفاق همه جا افتاده. من چند تا کوزه خیلی بالا ناشه پیدا کردن. بله کوزاتون حتما ارزش داره، نگرشون داره. استاد ما در رایی داریم در قدیم راه مالرو بود و استاد و پدر بزرگ هم گفته بود که استاد جای شرمنده رد شد ولی باز دوباره جواب میدم. استاد ابراهیم هستم آنتن زدن هم خوراک نازه هم خوراک را در آن پرنسان ولی چیزی نبود، دوباره زدن یه من دیگه جای. دوست ابراهیم جان شما فقط خواهش میکنم اقدام کنید به اول سرعت ها را محاسبه کردن، اصلا سرعت ضعیف تا متوسط رو به متوسط تا تحت هیچ عنوانی کار نکنید دوست عزیز من، به هیچ عنوان. کاوه جان ما در خدمتیم، بسیار عالی در خدمت آقا کاوه هستیم.
پارسای عزیز بسیار جالب هستش، مبارکتون باشه. بله بسیار عالی، فروشی هم بود در خدمت. دوست عزیزم استاد، تو دیوار خاکی را چجوری باید بگیری؟ دیوار فرق نداره، حالا دیوار وقتی سازش کرده باشن درونش خالی کرده باشن فرقی نداره. تو دیوار خالی هم میتونی رو به روش وایسی بزنی، روی خود دیوار هم بزنی، هم مستقیم رو به دیوار میتونی بزنی، هم بالاتر روی خود دیوار. عبدالمدی عزیز، چشمه پیدا نمیکنم با دازینگ فهمن که تپول کجا، چشمه از بین رفته. اصلا نمیخواد شما با چشمتون عبدالحمید جان دنبال نقطه بگردید، شما همه چیا به دازینگ بسپرید تا دازینگ پیدا کنه همه چیا. ما جناب سپهبند علی جان، ما تو گروه تلگرامی خبر میکنیم دوستان ها، مطلع میکنیم که دوستان در جمع باشن. ما چه روز لایو داریم؟ بله شاب سنگ باید داد، داره رد میشه. سلام باشم، یه قولی به ما بدید دیگه، تا یه هرچی پیام میدید جواب نمیدید. ما در زنگ بزنید، من همین الان سید جان جوابتون رو بعد از لایو میدم. نه دستا کوچکتر باشه اشکال نداره، فقط در حدی باشه که وزن آنتن نیاد روی پایه فشار بیاره و پایه تو دست شما سنگینی کنه، حالت حالا کلنگی پیش بیاد. این بده، باید در یه حد متعادل باشه. استاد تمنا میکنم از این به بعد پارتای موسیقی ببرید به سمت حرفه مناسب مختصر محیط باشه. ممنون. چشم. ما داریم مثلا وارد حرفه‌ای گری دیگه میشیم، 80 قسمت گذاشتیم دیگه، واقعا باید این کارو کنیم. همون جایی که وحید جان چسب زدی، خواهش میکنم این چسب با برداره، انگشتا رو به یکی انگشتات کن، نیازی نیست رو شستت باشه و اتصال به بدن باشه. اصلا من با آنتن 65 سانتی کار میکنم یا 75 سپاسگزارم جواب عالیتون. جناب ترکاشان، آنتن بین 62 سانت تا 68 سانت عالی، ولی خود بنده با 65 سانتی 66 سانتی کار میکنم در این حد. بله سالات زیاده، شرمنده ایم. چشم. استاد مگه میشه ما دیوار آلوده را بگیریم و اشیاء ما از دیوارمون بزنه بیرون، پس دیوار گرفتمون آلوده چی میشه؟ متوجه منظورتون دوست عزیزم نمیشم. مگه میشه ما دیواره آلوده را بگیریم و اشیاء ما از دیوارمون بزنه بیرون، پس دیوار گرفتن میتونه چی؟ دوست عزیزم من از سوالتون رو یکم حرفه‌ای تر بپرسید که من بتونم جواب قانع کننده به شما بدم. دیوار هر جا باشه از هر کجا میشه زدش. ابراهیم جان در خدمتی. حامد جان، استاد برام سوال با میله قدیمی بازاری یه جایی گرفتم طبق علامت سنگه ها قبل، ولی با میله های شما با دستگاه روی تخته دستکاری را به سختی پیدا میکنه، علتش چیه؟ دوست عزیزم دیگه حامد جان، شاید شما با اون سیستم مچ شده باشه دستات، نیاز داری به تمرین با یه سیستم تا با اون سیستم مچ بشی و به نتیجه قطعی بده. فاصله بین آنتن استاد فاصله 10 سانتی بین نوک آنتن ها چه مسافت متراژ؟ 30 متری، بین 30 متر حدودا شما فاصله دارید. سورنا شاهزاده عدد پی اندازه هر دو داره به دست میاد. درود بر شما. اینم برای خودش حرفیه. درود بر شما. دستا نه، دستا فقط گفتم کوچیک باشه اشکال نداره. تورم حتما میذاریم 100%. تاقچه‌های قدیم هم بله، ورودی های خانه های قدیمی، پله ها، اینا همه اکثرا بار دارن تا حدودی. برنج قدیمی سعادت جان به دلیل خلوص بالاشه، هرچه خلوص بهتر باشه گیرایی فلز برنج در گیرایی امواج زیر بهتر عمل میکنه. دوست عزیزم چطور میشه متراژ گرفت؟ متراژ طولی عرضی بین قفل تا آنتن میشه 4 تا آنتن که بزنی چیز به دست میاد.
سعادت جان استاد میشه یک ظرف نقره آلوده باشه به طلا، مثلا یک کاسه نقره که طلا روش کار شده نقره پوسیده باشه؟ نه ببین اونجا دیگه هم رو طلا قفل میکنه دوست من، هم رو نقره. حالا این فلز نقره باشه طلا کاری شده باشه، به قولی سولفات هم که بشه متلاشن که بشه، هم دستگاه رو طلا میزنه هم رو نقره میزنه، خطایی ایجاد نمیکنه، بلکه دقت هم بیشتر میره، سرعت هم بیشتر میبره بالا. سرانو هر دور 1 متر. بله بله بله. سلام استاد، کجای میله پای اطلاع کاری کنین؟ سپاس فراوان. همین نوک میله ها را در حد 10 سانت اول آنتنا را چیز کنید عالی میشه طلا کاری، ولی فقط برای کشف طلا. دوست عزیزم گود عزیز دلم، مس یک رسانای الکتریسیته است و یک فلزه، اما برنج یک آلیاژه. برنج قوی تر از مس امواج زیرا میگیره، ولی مس جریان الکتریسیته رو بهتر عبور میده. نه این جواب نمیده. مس در مقابل برنج حرفی برای گفتن نداره. عبدالحمید میایم انشالله حامد جان خبرت میکنیم 100%. عبدالحمید جان، عبدالله محمدی جان، استاد من یه جایی دستگاه زدم محیط در قفل سینه در همون دره ما رو کردم اصلا. بله قفل سینه در که به شما میده، شما باید الان توانایی داشته باشید و بتونید نقطه در حد 1.5 در 1.5 2 در 2 رو یا بیشتر در بیاید برای حفاری. جناب سپوند عزیزم، آسا من 30 ساله با دازین کار کنم، ما خیلی مثلا در خدمتت هستم. فرشاد جان یعنی هر 10 سانت 30 متر، 20 سانت 60 متر. خب این عدد شاید بعضی موقع تصادی هم بره بالا، ولی خب اینو تو ذهن داشته باش وقتی 10 سانت با هم فاصله داره، شما بین 30 متر 35 اینطوری فاصله داری با نقطت. 40 متر این دیگه بسته دیگه داره، اینا یواشاش به ذهنت بسپاری. و ابراهیم جان خیلی خوشحالم که میگی سرعت عالی هستش. خب ام جی استاد مثلا ما یه سازه 2 در 2 را گرفتم و این سازه از سازه برداشت خاکی جاشه با فلزی یونیشن داده بخوای آلوده کرده. ببین دوست عزیزم اگه فلزی اونجا را آلوده کرده باشه، اگر پوسیده شده باشه، اگر اکسید هم شده باشه، نوع واکنش دازینگ روی این نوع خاک، این نوع محیط، این نوع سازه زیر در مقابل جایی که بیشترین حجم و یه تیکه جنس خالص هستش، زمین تا آسمون متفاوت هستش. علی آقا داخل حیات ما یه قسمت آنتن گرفتم آقا، دو نظر چیه؟ واقعا با احتمالش هست بعضی از خونه ها در محیط های باستانی دیگه ساخته میشن، باید شک کرد. بله محمد جان، شاب سنگا، کندریت، آکندریت، سنگی فلزی اینا همه چیزه که باید شناسنامه بگیری و اقدام به فروش کنی. استاد FCC چیه؟ اینا ساختار اتمی و بلوری خود برنج هستن که بعضیاش به این اسم معروفن، بعضیاش به بکنم BCC که بعضیاش برای ساخت چیزهای دیگه است، ولی اونایی که برای دازینگه حالا نگاه میکنن خدمتون ارزم. فراد جان اینا متریال ها از چاهای عمیق نفت، آب و اینا به دست میاد و مشکله. چون ابوالفضل جان تالا خودت چیزی با دازین پیدا کردیش؟ اگه حضرت علی یه ماوارد دستت باشه منو ببینی شاید موفق بشی، ببینی دارم یا ندارم. نازنین جان این را ما آزمایشگاه میدیم و خودمون متوجه میشیم، بهترین متریال در اختیار دوستان قرار میدیم. شما میتونید به یک مهندسی متالورژی مراجعه کنید. جاساز توی دیوار را چطور میشه با دازین گرفت؟ خیلی راحت، از روبرو و از بالا اگه راه داد.
نه نه، از همزمان نمیشه از دو تا خوراک استفاده کرد، فقط از یک خوراک دوستان من. استاد بزرگ کجای صندلی بدون دسته رو جستجو کنیم؟ شما دوست عزیزم میتونید تا شعاع 200 متری این صندلی رو دستگاه بزنید عزیز من. نیاز نیست رو خود صندلی چک کنید، زوم کنید. یا ترکاشوند عزیز استاد اگه یکی همچنان کامل ابتلا کنم مشکلی نداره، یعنی که دست نه اصلا کاملا اطلاع کاری کنی اشکالی نداره، بستگی به مکنت مالی دوستان داره. دوستان یه 5 دقیقه 10 دقیقه دیگه در خدمت دوستان هستیم و هر سوالی دارن ما اینجا هستیم که یک به یک. سلام، رولا محمدی هستن، خسته نباشید دوست عزیزم. آقا رولا اراده داریم خدمت شما. آیا امکان داره موقع غروب دازینگ تو دست کار نکنه؟ دوست عزیزم دازینگ تنها دستگاهی هستش که در هر شرایطی کار میکنه، فقط یک خطر اونم موقع رعد و برق که بازم کار میکنه، ولی چون رعد و برق هستش ترس ایجاد میکنه و احتمال برق گرفتگی هم میبره بالا، ولی در بقیه چه ساعتهای شبانه روز شما راحت با دازینگ کار کنید. برای حرکت سریعتر آنتن ها انشالله راهکارهایی هستن که خدمتتون. استاد من دازینگ زدن یادم استاد موبایلم رو دور از بدن قرار میدن، خیلی حتی بله بله شما هیچ فلزی نباید دور براتون باشه، چه ساعت طلا چه ساعت تلسمات، نه تلسمات اصلا چیز نداشته باشین، بهشون اعتقاد نداشته باشین. علی آقا تحصیلاتتون چیه؟ ما هم در خدمتتون هستیم، ما هم یه لیسانسی داریم بالاخره توی زمینی. استاد انگشتر نقره گذاشتم 10 متری دستگاه میگیره ولی سرعت کم و متوسط. علت چیه؟ علت اینه که این زیر خاک نمونده که انرژی ساطع کنه. این یک شیئیه که شما در چند دقیقه چند ثانیه اونورتر گذاشتید. اجناس زیری که بالاترین انرژی رو تولید میکنن، بالاترین انرژی ها به شما همین انگشتر اگر در زیر باشه ببین چه قدرتی داره. معلمی چی هستی؟ نه من معلم نیستم، من فیزیک خوندم. استاد سلام، سرعت ذرات از فاصله زیاد نمیشه گرفت و قدرتمند گرفت. ذرات اسمش روشه، ذراتی با قدرتمند نمیشه از دور گرفت. چشم، کامنت ها زیاده، عقبیم واقعا هم دمت گرم. نخواستم تایید شما رو بگیرم. علیپور در خدمتم. استاد گیرای برد دستگاه چند کیلومتره؟ فرشاد جان 2 کیلومتر در دشت هایی که چیز باشی مسلط باشی 2 کیلومتر با دازینگ برد داره، ولی هضمش برای خیلی زیاده، از ما مجبوریم روی 500 متر و روی چیز کنیم. استاد نگفتی گوشت گراز چه تاثیر روی دو؟ ولی ما دادیم، حالا شکار کردن قرار برامون بیارن، حالا بسته بندی هم کردن گذاشتیم تو فریزر، یه 2 بار ما هم گوشت گراز استفاده کنیم بعد اعلام میکنیم همینجا. 100% تکنیک ها در راهه. من کفایات قدیم سن حفاری کردم برای هم 5 میلیون دستگاه آوردن، چیز نبود، مراقب باشید. دوست عزیزم ما میگیم فقط با دازینگ کار کنید، فقط دازینگ. ما هیچ دستگاه اینجا تو این سایتمون به هیچ عنوان تبلیغ نمی کنیم. دازینگ قدرتمندترین، سریعترین، مهمترین چیز هستش دستگاه جهان. جیوه دوست عزیز من، جیوه یه فلز سمی و یه فلز سنگینه و توی چیز فایده نداره، توی برنج جایی نداره. حتما گروه ما به روی شما باز هستش. محمد جان در خدمتتون است. گل سیلور، پس چرا انگشتر نقره شما میذاره توی صد و آخرش آنتا شلاقی میزنه؟ نه دوست عزیزم، به نظر شماست که فیلم برداری، نوع فیلم برداری شما به نظرتون سریع میاد. اگر به یک جنسی بخوری که زیره بعد متوجه میشید که جریان چیه.
درود بر دیاکوی عزیز. 100% فرمول میلیارد دلاری تقدیم دوستان میکنم. بله جناب سپهوند، من گرفتم استاد 1 کیلومتر قشنگ جواب میده. بله به راحتی دازه 1 کیلومتر براش چیزی نیست. فری فایر، دوست فری فایر میگه با دازین گفاری نکنید. دوست عزیزم نمیدونم چقدر شما تجربه دارید که نظر میدید. بله بله بله، آب طلا. بله خب لاک پشت و نماد خوندن خودش یک علم جدایی است، ولی وقتی شما دازین تو دستتون هست احتیاجی به هیچ چیزی ندارید، خودش میخونه، خودش تحلیل میکنه و شما ارائه میده. آقا علی جدی دازین و این جور چیزا واقعا امیره. بله امیر جان، تا وقتی که موفقیت رو باش جشن نگیری متوجه نمیشی. عباس 1300 استاد دازین جایی که میدونم فلز هست قیچی میکنه، یعنی بازن انسان کار میکنه؟ نه دوست من، اصلا ذهن کاره. اگه قرار ذهن کار کنه که همش اشتباه میده، اگه قرار چش کار کنه اشتباه میده، اگه قرار مش کار کنه شما از دازین با خودش کار کنه. فری فایر، دازین به ذرات واکنش نشان میده تو دست دازورای حرفه‌ای اصلا، ولی تو دست بقیه دوستان شاید. سپاسگزارم از همه دوستان عزیز. استاد ممنونم. رمضان جان ما هم ارادت داریم خدمتتون. استاد از چند صد متری به بالا میشه روی نقطه حساب کنید که شدت آنتن روش زیاد قوی نیست. اصلا شما از 100 متری وقتی نقطه قوی میگیرید باید از 5 متری هم قوی بگیرید، از 500 متری هم قوی گرفتید باید از 10 متری 5 متری هم قوی بگیرید. نازنین شریفی، استاد یه نفر در اینستاگرام با دازینگ جن پیدا، اینستا که اسمش روشه، اینستا دیواره، یه دیوار تبلیغات، فقط ما اطلاع در مورد اینستاگرام نداریم و خزعبلات زیادی هم در اینستاگرام رد و بدل میشه. عباس جان شما مثل که میگی یک خوراک مهمی پیدا کردم، بسیار عالی. 1 سال زحمت براش کشیدی، واقعا دمت گرم. ما 30 سال زحمت کشید. جناب فری فایر دوست عزیزم، عدم آگاهی نسبت به واکنش سرعت آنتنا که با محاسبه ریاضی حسابشون کنید چقدر چدی هستن منجر به حفاری‌های با خطای بالا میشه. بله بله رولا جان، استاد تک دسته خیلی، بله تک دسته خیلی سریعتر کار میکنه، ولی دوست عزیزم 2 آنتن برای نقطه زنی. بله حبیب جان، ما آموزش میدانی هم میخوایم بذاریم 50 نفر که نه، از 200 نفر به بالا هم دعوت میکنیم که حضور داشته باش. علی آقا اصلا دازین چی است؟ دوزین دوست من دستگاه از گنج پیدا میکنن، معادن گران قیمت و آبهای زیرزمین یا آبی زمین پیدا میکنن. درود بر شما جناب سپهوند که قدرت دازینگ رو درک کردین. همه دوستان درک میکنن، تمام دوستانی که توی کانال هستن، هر چند هزار نفری هستن، هر چند میلیون نفری هستن، درود برشون که میدونن دازینگ چیه. استاد فرکانس بدن و سطح انرژی بدن در کار بدن تاثیر داره؟ چرا تو دست بعضی هیچ حرکتی نداره؟ خب بعضیا اصلا وقتی کسی چیزی را قبول داشته باشه باش میتونه موفق بشه. گروه خونی اصلا تاثیر نداره. انرژی منفی و افراد منفی نمیتونن با دازینگ اصلا کار کنن، باید مثبت کار کنن. دوستان 3-4 دقیقه دیگه در خدمت دوستان هستیم. بله عباس جان، با تک دسته راحت شما میتونی رد بزنی، ولی پیدا کردن نقطه برای حرفه‌ای ها راحته. ولی والا نمیدونم نازنین خانم، شما میخواین جن پیدا کنید چی بده؟ همین اینستاگرام پر دروغه، اونا خیلی دروغ تحویل میدن.
عبدالحمید جان، استاد تماسی، ما یکی با دستگاه GBE آوردیم برای کار 5 جا برای ما نقطه زنی که همه جا اشتباه زد. دلیل چیه؟ دلیل وجود جیوه که فلز سنگینی است و جای خوراک میگیره تو کار. دوست من، اینا که خوراک استخوان میدن به دازی، اینا افرادی هن که هنوز دازی یا نشناختن و آماتورن. استخوان چیه؟ استیل من ندیدم دوست عزیزم، ما فقط دازینگ یا تاکید میکنیم با خدمت شما عرض کنم برنج باشه. علی آقا، همون خرافات و جادو جنبل میشه. امیر حمزه، امیر جان، امیر حسامی عزیز، نمیدونم، ولی وقتی یه جنس یا اینطوری با دست خودت پیدا کردی در عمق 5 متری یا 10 متری یا نیم متری یا 2 متری، بعد متوجه میشی که خرافات هست یا جادو جنبله یا واقعیت بسیار بسیار مهم. درود بر شما. بله بله، اصلا به هیچ عنوان نباید با اعصاب خور و با تنش بری دازینگ بزنی. نکته میلیارد دلاری حتما ارائه میدم خدمت دوستان، نیاز به یک پارت خیلی مهمی داره. استاد جان، دستی که فرمودیش میشه چی بود؟ مثل چی بیار نگرفتم. استاد من اینجا را زدم نزدیک 1 کیلومتر، ولی واکنش قوی نیست. از 8 طرف هم میگیره، میشه روش حساب کنم با سفاری؟ بله فرهاد جان، ولی سریع رو به جلو برو ببینیم چیکار می‌کنی، میتونی پیدا کنی یا نه دیگه. یه طلا کاری کنی نیست، ولی برای اوکی کردن میتونیم استفاده کنیم. فضای خالی که دوباره پر شده باشه چطور نشه؟ خب لوکیشنشو به شما میده، ابعاد این لوکیشن رو به شما ارائه میده و خیلی هم عالی به شما ارائه میده. فدات بشم جناب محمد، ما مرادت داریم خدمتتون. آنتن تک دسته تا چه مسافتی ها میگیره؟ واسه من اگه در نظیر باشی رو نقطه قرب نباشه رد بود. آنتن تک دسته هم برد زیاده، خیلی هم زیاده، اندازه 2 آنتن نیست ولی دیگه تا 400-500 متری روش حساب. استاد واقعا به جاساز عزیز من، واکنش دوزینگ به جاساز بسیار سریع هستش، چون جاساز در یک محیطی هستش کوچیک و تقریبا سطحی حساب میشه، زیاد روش کار نشده که بگیم 10 متر حالا خاک روشه، به راحتی اوکی میشه. جناب سپهبد، من ارادت دارم خدمت، تشکر، متشکرم لطف شما. از برنج بازار برای پایه استفاده میشه کرد؟ بله اگه درجه 1 باشه اوکیه، بله 100% متریال بالا اوکی کنید و ما در خدمتتون هستیم. چشمه خوش شده اگه حفره اونجا باشه، بله یه حفره ایجاد کرده باشه و ریزش نکرده باشه، به عنوان یک فضای خالی یک حفره به شما نشون میده اون چشمه را که در این مسیر یک حفره هست. بله شما اینطوری میتونید چشمه خالی رو پیدا کنید. چشمه که خوش شده اگر ریزش نکرده و حفره باشه قشنگ دازین به شما میده. 408 چشمک، درود بر شما. زربان، درود بر افسانه جعفری، درود بر شما. امیر موسوی، استاد من شیمی خوندم، فیزیک هم خوندم، ولی با دازه واقعا خارج اصول از خیلی قدیمی ترها با شغل میزدن، یه تیه ترها میذاشتن زیر زبون. بله درود بر شما علی رضا جان، ولی جناب موسوی هر چیزی فرمول خاص خودشو داره. بله دازینگ تا زمانی که یک شی با دست خودت پیدا نکنی و لذتشو نبری، دنیای سوال پشتش مونده. خب درود بر شما که 0.5 کیلو نقره پیدا کردید، ما نتونستین بفروشین، ما خریداریم. بله کابل حتما در موردش توضیح خواهم داد، تخصصی هستش توضیح دادنش.
زیاد اینجا خیلی وقت میگیره. نه به هیچ عنوان با خوراک نقره طلا نمیگیره، چون مولکولاشون بافت اتمیشون فرق میکنه. بله اگه جا مناسب باشه در خدمت آقای آریا موسوی اگه درست خونده باشم رو شماره زنگ بزنید 933 933 0911 399. سعدی جان، ساعدی جان، شما 1.5 آن زدن شروع کردن مثلا گل پخته صفر هستش، میخواستم نظر شما. در هر گلی گول نخورید و راحت کلاه سرتون نره، به راحتی میتونید در هر جای شما بهترین نتیجه رو بگیرید. گل پخته سختترین خاک، سختترین منطقه به شما بار میده اگر با تکنیک وارد بشید. بله بله عبدالحمید جان، بله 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 بالاخره اینا بارم دارن. ستار جان، نه نمیشه با خوراک خطا داشته باشه. خطای محاسباتی هر چی باشه با سرعت برطرف میشه. نه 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 دیگه وقتی آبکاری کردی نیاز نیست. بله از 1 کیلومتری بله قبول، من خودم زدم ولی مفرقی بودن دوستان، باور ندارن. تبریک، از هر جنسی در بیاری باعث افتخاره. درجه که برنج درجه که خودش مشخصه، ساخت کشورهای خارجی اروپاییه. درود بر جناب ترکاشفند عزیز، ما بختیاری هستیم در خدمتتون و دستوری باشه خدمتتون هستیم. لردگان خدمتتون هستیم، اصفهان و تهران هم خدمتتون هستیم، ولی بختیاریم و لردگان. همین آقای حسامی حتما تماس بگیرید با شماره ما. والا میگن دازین اصلا ساخت هزاران سال پیشه، ولی خب 1000 سال قرنها پیش، ولی میگن آلمان دیگه 200-300 سالی که ابهت بهش داده و همونطوری که آلمان با این همه کلاس و چیزی که داره، آودی، بنز، بی ام دبلیو، پورش، دیگه حتما نمیشه رو دازینگش هم شک کرد. اصلا یه جا رو افاری کردیم رسیدیم به گل پخته آی گل چیزایی مانه خیلی انسس داشته باشید. اون لایه های چیزی هست کلنگ زدی احتمالش هست. شما باید دقیق نقطه زنی کنید و دقت کنید و با دقت برید جلو، رد نکنید. سرعت ها را در نظر بگیرید بعد کلنگ بزنید. هر سرعت زیاد کلنگ بزن، سرعت ضعیف متوسط اصلا 1 ثانیه هم خودت اذیت نکن. اصلا به هیچ عنوان رو خوراک سفال استفاده نکنید. سفال بافت 90% از سفالا یکیه. بله استاد اتاقی به هوا 4x6 هم میتونه قبل باشه، هم میتونه یک اتاقه که سفید خونه و مخفی باشه. چش قدیمی در خدمت هستم. دوستان مانا و پایدار باشید. چش نقرم در خدمتتون هستیم. پس این دیوار کار بر چه اساسی به وجود میاد؟ دوستان عزیزان، انشالله که بتونید نکته ها را یک به یک هم نکته برداری کنید، هم یادداشت، هم دقیق به کار بزنید این فرمولا را. فقط خواهشی که ازتون دارم بالانس گرفتن و تراز گرفتن دستاتون هست و خواهش دومم متریال هست که متریالتون باید اوکی باشه. درود بر شما، درود بر شما. مانا و پایدار باشید تا پارت بعد. سپاس از همه دوستان. خدا بی‌قضا.